اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، امروز میخوایم یک مسئله اخلاقی که بسیار ضروری شما طرفش توجه بدیم و به عنوان یک صفت رذیله باید طرفش توقع کنی. مو میخوایم که مو علت های شیره، عوامل شیره، اسباب شیره، فاکتور شیره میخوایم در خدمت شما بیان کنیم. بر حال وقتی که مو فاکتور شیر خبر شدی، انسان مو را دنبال مو درمان چی و علاج چی مو و دوای خو پیدا من. اگر ناجوری مو فاکتور چی پیدا نشنه، علت ناجوری پیدا نشنه، خود دکتر یگو نسخه نمیده دیگه، برای علاج یگو اقدام نمونه. لذا ما میخوایم این رو بگم که امروز ما بسیاری از افرادها را انسان میگردن من سوسایتی من معاشره خو که در از این صفت رذیله گرفتار است و این صفت رذیله چیه؟ او یک صفت رذیله است که یک در حالت قلبی انسان مربوط است، یعنی مربوط به قلب انسان است، مربوط به درون انسان است و در بسیار مواقع چون که این صفت رذیله در مربوط به دل انسان است، درون انسان است، وقتی که بروز مونه به صورت انتقام، به صورت دیگه گناه ها ای خود اشکار مونه و امی صفت رذیله و این صفت رذیله نامش است کینه. کینه یکی از گناهان بسیار بزرگ و یکی از گناهان کبیره هست که در منی سوسایتی خو انسان توغ منه، خانواده ها، افرادها، مابین دو دوست ها، مابین دو دوست، مابین یک گروه کینه هست. مو باید علت هایش رو باید بفهمید تا او علت ها که فهمیدی دیگه او عوامل را یا افکتور مو انجام ندی که منی از مو ای کینه ایجاد شونه. 6 عامل را ما میخوایم در خدمت شما بیان کنم امروز و اگر شده گو وقتی دیگه علاج های دیگه شرم بیان مونم. هایی که قلبش بیمار است. مو میخوایم نمونی قرآن اینجا است که ام حسب الذین فی قلوبهم مرض ان لن یخرج الله اضغانهم. بسیاری از افرادها واقعا آیا کسانی که دلهایش مریض هستند واقعا نسوچون که خدا کینه از نار آشکار نمونه. یعنی اونهایی که دلش که مریض است، ایمانی که ضعیف داره، اونها حتما در کینه که است مبتلا میشه. اونایی که ایمانش ضعیف است اونها را مو میگن که به تدریج یعنی جوکاو پیدا منه به طرف امزی صفت و مو من تاریخ نشون تاریخ هم توغ منی بسیاری از افراد ایمانش که ضعیف بودن و به ظاهر پیامبر گرامی اسلام را ایمان آورد بریشی، اونها بعدنها امو کینه‌شی که است نفاقشی آشکار شد. لذا یکی از علتها یکی موشمو که اگر گرفتار شد ازی شدی قلب از مو بیمار است، قلب از مو ناجور است. باید بوری طرف ازی که قلب بیمار چطور مو علاج شکسته کنی که علیده موضوع است که انشاءالله ما در خدمت میگوید درباره ازی مسئله مطالب که است بیان مونم. دویمه علتی که اینجا ما یادداشت کردم وسوسه شیطان است. برحال شیطان یک در قرآن مطابق اصطلاح قرآن یک دشمنی آشکار انسان ها هست. وسوسه میندازن. این شیطان هیچ وقت نمیخواد که مابین دو دوست محبت ایجاد شونه، همدلی ایجاد شونه، مابین دو دوست تا ابد را کسی اینا دو دوست باشه. دیدی دوستیار ما میگن که در بسیار معمولی چیزا بعض اوقات از بین موره از هم پاشیده میشه، واقعات و حادثات رو نما میشه، اون شیطان د دلی از وسوسه میندازه و کینه ایجاد مونه. لذا مو اول د مرحله اول ماید بخوان توجه کنی که از پروردگار اعلام بگی که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، خدای ما پناه مبرم از تو از شیطانی بزرگ که اقوامون و شیطانم گفت لا اغوینهم اجمعین، ما اون انسان ها را اقوامونم مگر اینکه اونا مخلص باشن. لذا یکی از علت هایی که منی دل انسان کینه ایجاد میشه او انسان آگاه باشه که این کار شیطان است. باید برای ازی که راههای وسوسه شیطان باید بگیری، باید برای ازی باید سوچ کرد. راههای وسوسه شیطان که انسان برای رکاوٹ جوړ کنه چی است؟ یه لایده موضوع باز در خدمت شما ان شاء الله در خدمت شما عرض مونم مطالب توقعات بیجا یا توقعات بسیار زیاد. اگر یک دوست از دوست دیگه توقعات بسیار زیاد کسته کنه و چون که واقعا بعض اوقات توقعات زیادیه که او شخص نمیتونه او توقعات است رو برش پورا اتارشونه یا نمیتونه توقعات رو کسته پورا کنه، لذا تو که توقعات تو پورا نشد و دیدی که ناامید شدی از دوست خود د دل است تو کینه ایجاد میشه. پس باید عزیزان من برادران من از دوست ها امو چیزی که او است او رو قبول کو.
از امزو استطاعت چی بالاتر اگو چیز از اون نخوای، از او اگو چیزی که اون نداره از اون نخوای. چرا او پورا نمیتونه؟ وقتی که پورا نتونیست تو میشی که از او در دل خو کینه پیدا مونی و از او بعد کینه گفتم در دعوت تبدیل میشه، بس یک گناه دیگه است، بس بی عبرویه، بی عزتیه. امیتر که است خود خود جریان پیدا مونه، گناه به گناه و انسان را که نابود مونه. لذا دوست خو دمزو موضع و دمزو جایی که او قرار داره امور د قدمزو تو تحمل کو و دوستی خو کوشش کو که اضافه شونه و شیطان که خراب نکنه. انسان هایی که بعضی اوقات دیگه افراد ها کینه منویه که اون منیش فضیلت نیه، منیش یک ابیلیتی موجود نیه. وقتی دو دوست قرار میگیره، به هر حال یک دوست در مختلف فیلد از خود یک استطاعت هایی داره، یک ابیلیتی هایی داره، یک قابلیت هایی داره، این دوست نداره. لذا انسانی که خود را کمپریزن مونه که دو شخص که دو دوست خو میگن یاری او خو بسیار لایق است، او خو بسیار قلم شی بسیار خوب است، او خو بسیار کس تخیر شی بسیار خوب است، یا او دمنی تجارت بسیار خوب تر پیش موره در مختلف فیلد ها پیش موره. ما ندارم یار، ما ندارم، عالی سبب میشه که دمنیزی نسبت به دوست چی کینه که پیدا میشه. و واقعا میتر مگنه بعضی اوقات بعضی افراد ها که فضیلت نداره، ابیلیتی نداره و تو کی فضیلت داری، مثلا علم زیاد داره، گیری ازو زیاد علم خو بیان نکو، گیری ازو مو ابیلیتی اخ که بیان نکو، گیری ازو صلاحیت اخ که بیان نکو. قول امام علی علیه السلام است، افتخار از خود کو پیش نکو، زیرا کستم گای ای موجب کینه ازو نسبت به استو میشه. بعضی ار دیگه غټ زیاد میزنه، بعضیا واقعا متاسفانه از لحاظ علم بیگر، از لحاظ پیسه بیگر، از لحاظ موقعیت اجتماعی خو بیگر، سوشال استیتس که انسان تو غمونه کم زیاد سوشال استیتس داره، علی او ماینت کار کدو ماینت کار کدو گیر دوستای خو این خود چی نسبت دیگاره نسبت به ذی که است دلیل از نه کینه ایجاد میکنه. واکو کینه ایجاد شد، عداوت ایجاد میشه، دشمنی ایجاد میشه، بغض ایجاد میشه و زبات دوریا ایجاد میشه و انسان دوستیار میگن در یک لحظه از بین که مورالیز. انسان کوشش کنه که هم فضیلت ما بین خود خو زیاد کنه، نه لکی کتیگا کمپریزن کنه و هم از دیگه طرف کوشش کنه که واقعا دیگه که است مو که تو فضیلت داره یا ابیلیتی داره دور گیر روخ دیگه نکش، بیان نکو که پیش خدای خو کار کردی، پیش خدای زحمت کشیدی، علم تور داده، تور پیسه داده، تور دولت داده، تور موقعیت سوشال استیتس تو بسیار خوب است، تو بگی خدای تو مرا مقام داده بس ٹھیک حال چیز ضرورت داره که تو گیری هر کس یعنی کارا که است بگی. یک وقت است بعضی از افراد بعضی از کارها را به عنوان ازی که بعضی از افراد ها تو بیان مونی که کارها پیش بره، کارهای اجتماعی پیش بره، اونجا انسان پروا نداره. لیکن یک وقت است که یک آدمی موگی که کم ظرف است و عزم نمیتونه مو قابلیت های تو را اونجا که است موگا نگی ای چار. پنجم علتی که در سلسله علت کینه که من انسان پیدا میشه او سخنچینی یا چغلخوری است. یک فردی مابین دو دوست میخواد کینه ایجاد کنه، منیزی شخص چغلخوری صفت است. ای گاب یزور د اونجی مبره، گاب یزور د اینجی میره، هی گبار که درو میره معنیش است که مابین دو دوست درو کینه ایجاد منه. لذا سخنچینی و چغلخوری که ما یک ویدیو مخصوص درباره چینل ماست درباره سخنچینی و چغلخور انسان گفتم، این د صورت‌های مختلفی عذاب قبر که است مبتلا میشه و شدیدترین عذاب‌ها منتظر از این شخص است که مابین دو دوست، مابین دو فامیلی، مابین زنشوی، مابین خوار و بیرار، مابین یک و بچه ای کینه که است ایجاد منه. ای پنج و دمزی پنجم نه که است ایرم گفته که مزاق‌های بیجا. شما تو که نزانی من ما ای واقعا تجربه مسته، یعنی ما خود تجربه کردم. بعضی از افرادها شوخیای بیجا منه و او شخص دیگه متحمل شوخی زور نمیتونه. ممکنه در منی اجتماع اونم یک دو کلمه بگه در جواب شی که شوخی کده، شوخیا که کده اون ممکنه بگه، لیکن در خانه که او فرد مور از بعد سوچ من یار مار امروز شخص در شوخیای خود، در مزاقهای خود مر بیزت کرد. لذا اینجی این فرد نسبت به ازو که است کینه ایجاد میشه من ذهن چی، من دل چی. گفتم کینه یک اندرونی چیز است. لذا کوشش امیر کنی زانی من که جمله بندی کی مو جمله که است ادامونی، مو الفاظهای که ادامونی، مو شوخیایی که مونی کوشش تو کنی که او شخص درو از این شوخیا که است ناراحت خو نمیشه درم. باید صاف سیده اول باید بگی بایی موستو که دوست است، این مراحل ممکنه ما شوخی کنم،
هر وقتی که دیدی که تو شوخی از ما تو بد لگید یا نسبت به از ما یک کدورت من دیل تو پیدا شد ما بگی ما استاپ منم این واقعا د منی دوستی باید آشکار شونه، منی دوستی باید گفته شونه و الا دوستی هر کس نابود من. لذا چغلخوری و شوخی کس اینها کینر کس ایجاد من. ای پنج و ششمنا آخر چی که کینر ایجاد من اویه که بحثهای فالتو و اعتراضات فالتو به دیگه. یک گپ انسان یک کار انجام میده بریش اعتراض مونه، تنقید کسته مونه، تنقید بری تنقید. همون کسی که مورد تنقید قرار گرفته اون نسبت به ازی که تنقید مونه درو کینه کسته مابین دلش کسته ایجاد میشه. جدل ها و مباحثه های بسیار زیاد اینها هم دشمنی را ایجاد مونه. امام صادق علیه السلام فرموده که حتی در مباحث دینی، مباحث های دینی زیاد کسته مباحثه نکن، جدل نکن، یعنی جدل های جر و بحث های فالتو کسته نکن که دل ها را زیاد خدا کسته مبره و نفاق را تحویل مونه. نفاق را به عنوان یک ارث میراث کسته منی شما کسته میندازه و کینه و دشمنی را کسته زنده مونه. و آخر ایره بگم از زنی من پروردگار علم دسته های از مو شما را بگیره که مو شما از کینه ها بچاو شونیم، مو شما از مسائل صفات رزیله خود حفظ کنیم و عاقبت بخیر شونیم و محبت را و همدلی را و دوستی ها را نیلی که در آسانی از بین بره، از خاطری وسوسه های شیطان، از خاطری مذاق های بیجا، از خاطری گمان های کسته بد، از خاطری تومت های بد. کوشش کنی که فردی که سیم نداره مایه چغلی مونه گیرته گو گپ میزنه در خودم انداز میزنه او رو متوجه شونی که در امکان داره که از فلان شخص دشمنی داشته باشه علی و بعض از گواره در غلط انداز که تو در مایه میخوای بگه و دل تو کینه جات منه و تو از او فرد کسته در دور مونه و عداوت دشمنی را ایجاد منه. پروردگار علم دست از مو شما رو بگیره و مو بیتنی به طرف کمال کسته بوری، چون که واقعا کینه نمیله انسان به طرف کمال بوره و قرب پروردگار علم را حاصل کنه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.